تحقیقاتی که تا به حال به عمل آمده است ما را باز به همین اتحاد نامقدس میرساند. سازمان‌های امنیتی کشور از توطئه‌ای خائنانه پرده برداشتند که طراحانش به قصد ویران کردن همه دستاوردهای انقلاب ایران و برباد دادن امیدهای ما ساخته بودند. به عنوان کسی که در عملیات متعدد ترور و انفجار بمب شرکت داشته، هیچ کدوم از این بمب‌ها منفجر شد. 3 American civilians were ambushed in their car and gunned down by urban guerrillas. لحظه‌ای بود که انفجار دوم پیش آمده بود. از اونجا که به قول یک مقام امنیتی سیاست ارشادی حکم میکنه که از هر نوع انتقام جویی پرهیز و امتناع بشه، تروریسم از این نظر محکومه. به عنوان فرمانده تیم عملیاتی گروه مارکسیستی مجاهدین. Your Majesty, you have a police force, a secret police called the SAVAK. You smile as I bring the subject up. SAVAK has not been anything more than CIA or any other intelligence service. بدین گونه است که در یک جامعه مارکسیستی اسلام حقیقی به عنوان یک روبنا قابل توجیه است و ما نیز چنین اسلامی را تایید می‌کنیم. بعد دیدم که جلوی من یه چیزی دود میکنه، بعد اون بمب منفجر شد. در مورد فعالیت و نوع کار گروه مارکسیست اسلامی، آقای لبافی نژاد، شما در چند عملیات بمبگذاری کردید؟ دو بمبی که ما در مسیر آیزنهاور گذاشته بودیم. ایشون نسبتی به شما دارن؟ بله، ایشون برادر من هستن. Head of the third section of the SAVAK in charge of the interrogation of the political prisoners. The Deputy Director of SAVAK, a man by the name of Parvis Sabeti. Mr. Sabeti. من پرویز ثابتی متولد 4 فروردین 1315 در سنگسر هستم که در استان سمنان قرار گرفته. اسم سنگسر رو جمهوری اسلامی تبدیل کرده است به مهدی شهر. پدر و مادر من سواد فارسیشون رو وسیله معلمین خصوصی آموخته بودند و پدر من سوادی در حد بالای دیپلم داشت در رشته‌های ادبیات فارسی، عربی و ریاضیات. در دهه 1320 که من دانش آموز دبستان بودم، جمعیت سنگسر تقریباً 15,000 نفر بود و جمعیت بهایی به نسبت جمعیتش قابل توجه بود. مثلا خیلی جاها در 20% از سکنه بهایی بودن. در خانواده ما هم بهایی بودن هم مسلمان. مثلا مادر من خانوادگی مادری بهایی بودن، از طرف پدری مثلا عمه ها همه مسلمان، خاله ها همه بهایی و من از همون موقع اعلام چیز کردن که من هیچ دینی ندارم. در سالهای 20 شمسی که ایران مورد حمله قرار گرفت و شوروی ها از شمال و انگلیس ها از جنوب به مملکت حمله کردن، خب سیستم مملکتی به کلی مختل شد. به هم سنگسر و سمنان وسیله روس ها اشغال شده بود. اینها می اومدن هر هفته در سنگسر هم تو میدان اصلی شهر فیلم های جنگی رو نشون میدادن پیش رفتن. باید اعتراف کنم که من یا دیگران همه در اون زمان طرفدار هیتلر و طرف آلمان بودیم، برای اینکه آلمان و هیتلر رو متفق خودمون میدونستیم و خوشحال میشدیم که اونها موفق باشن. ولی موقعی که روسا می اومدن این فیلم ها نشون دادن، ما به هر حال با تنفر نگاه میکردیم. پدر من برای اینکه سالها همراه پدرش به تهران می اومد، در تهران عکاسی قرار گرفته بود و یک تاریخ خونه هم درست کرده بود و کار عکاسی رو انجام میداد. ضمناً
مبتکر تشکیل انجمن شهر در سنگسر هم پدر من بود و بعد ایشون هم سالها از طرف مردم به عنوان عضو انجمن شهر انتخاب میشد. پدر من موقع جنگ همه چیز کمیاب شده بود، زیربندی بود، اومد یک شرکتی درست کرد، اون شرکت سهامی خاروار سنگسر و شهمیرزاد که همه کسبه محل رو هم شریک کرده بود در اون کار و با مقامات دولتی در ارتباط بود و اجناسی که زیربندی شده بود، قند و شکر که زیربندی بود، همیشه تا سالها بعد هم حتی یه مقداری هم آرد و اینها وارد می‌کردم و یک نانوایی هم تشکیل داده بودم اصلی همین شرکت. از این بابت به هر حال خدمات خیلی شایانی پدر من به مردم در اون منطقه کرد. موقعی که 8 سالم بود، همیشه موقعی که از مدرسه خارج می شدم می اومدم با پدرم کار میکردم، اونجا مشغول بودم کار میکردم و حتی تا سالهای بعد هم یه مقداری کنترل مغازه رو دست میگرفتم موقعی که اون نبود. اینا یکی از کارهای عمده‌ای که پدرم کرد و در زندگی سیاسی و آینده من اثر داشت این که پدرم هم که عرض کردم می اومد به تهران زیاد. سال 1321 که مصباح‌زاده روزنامه کیهان رو راه انداخت، پدرم آبونه روزنامه کیهان شد بود. نجداً روزنامه کیهان به طور مستمر از طریق میل، از طریق پست به اونجا برای ما می اومد و من در هم مغازه که بودم این روزنامه رو می خوندم از اولش تا آخرش. قاعدتاً هم خبرها بیشتر یا راجع به جنگ بود یا مسائل داخلی اینها. اینجا لندن است، بنگاه رادیوی انگلستان. حالا چنانکه گزارش رسیده است تمامی کناره چپ رودرن از کلون گرفته تا ریماگن در تصرف متفقین است. نجداً من با همه سیاستمداران جهانی اسمشون اصلا آشنا شده بودم در علت خوندن این روزنامه ها. مثلا میدونستم در شوروی که غیر از استالین که به هر حال همه کار است و نخست وزیر هست، ورشولوف صدر هیئت رئیسه است، ژوکوف وزیر جنگ، مولوتوف وزیر خارجه است، یا مثلا در آلمان علاوه بر هیتلر، هیملر، گوبلز اینا رو هم میشناختن. حتی در فیلیپین مارکوس رو مثلا میشناختن، یا مثلا در آمریکا علاوه بر روزولت خب میدونستم که اچسن رو میدونستم، بعد آیزنهاور رو اینا رو همه اسمای رو اینا میشناختن. در انگلیس علاوه بر چرچیل و ارسن ایدن، اسم مونتگومری، اینا همین این اسامی برای من همش آشنا بود در همون سالها و این خیلی باعث شد که من یه مقداری به مسائل سیاسی بیشتر توجه پیدا بکنم و علاقه پیدا بکنم. سنگسر ضمن اینکه بخشداری داشت، ژاندارمری داشت، ولی دبیرستان نداشت. من رو پدرم فرستاد به تهران. معتقد بود که بهترین تحصیلات رو بایستی ما بکنیم. در اون موقع در تهران 2 تا دبیرستان تاپ شناخته میشد. اول یکیش البرز بود، یکیش هم فیروزبهرام. در دبیرستان فیروزبهرام که من میرفتم در مرکز شهر قرار گرفته بود و خیلی از شخصیت‌ها بچه‌هاشون اونجا میفرستادن. مثلا فرسون سپه بود، رزمارا که رئیس ستاد بود، بعد حتی نخست وزیر بود، بچه‌هاش اونجا مدرسه ما بودن، یا دیگران همینطور. و بعدم اونجا به خاطر اینکه متعلق بود به زردشتی‌ها خیلی از خانواده‌های اقلیت‌های مذهبی هم اونجا بودن که مثلا از آشوری‌ها، ارمنی‌ها، زردشتی‌ها، کلیمی‌ها، بهائی‌ها، اینها توی مدرسه خیلی زیاد حضور داشتن به خاطر اینکه یه مدرسه‌ای بودش که به حال متعلق به زردشتی‌ها بود. سال 1328 سال خیلی مهمی از لحاظ سیاسی در ایران بود. همون سالی بود که انتخابات دوره 16 انجام می‌گرفت و دولت وقت که انتخابات رو انجام میداد، یه عده‌ای که بعداً شدن جبهه ملی مخالف این بودن و اومدن رفتن در دربار، متحسن شدن مصدق و بقایی، مکی، عایرزاده و دیگران. جبهه ملی در اون دوره بود که به اصطلاح فرم گرفت.
خب اون موقع همه جا دبیرستان‌ها، مخصوصا دبیرستان‌های دولتی که بعضی از دبیرها اونها این مقداری چپی شده بودن، اغتشاشات بیشتر بود، ولی در فیروزبهرام کمتر اینجور اغتشاشات بود. برنامه دولت این جانب روی دو از تنظیم شده بود. در باب نفت اون قسمت که مربوط به خلق ید بوده به نحو احسن و احسن خاتمه یافتند. تا زمانی که مصدق با ارتباطش با شاه برقرار بود، من از طرفدار مصدق بودم و طرفدار ملی شدن نفت بودم و معتقد بودم که با همه اصلا تمام، من خیال نمی کنم اصلا کسی بودش که مخالف ملی شدن نفت باشه. یادم میاد روز 9 اسفند که مصدق سعی کرده بود که اعلیحضرت رو بفرسته به خارج به عنوان حالا مرخصی یا چیزی گرم اخراجش کنه، از مدرسه ما چون طرفداران پادشاه زیاد بودن، مدرسه رو تعطیل کردن که ملحق بشن جلوی کاخ اعلیحضرت که مانع خروج اونها بشن. از همونجا حال برخورد اعلیحضرت با مصدق و داردستش از 9 اسفند سال 1331 در واقع شروع شد. من تردید ندارم که شما هموطنان عزیزم اون طریقی را انتخاب خواهید کرد که با شرافت ایرانیت و با غرور ملی. از همون 9 اسفند سال 1331 که معلوم شد که به حال اختلاف هست و مصدق به حال کارای نفت رو نتونسته حل بکنه و حالا دنبال یک بهانه‌هایی هست و بعدم فرصتی هستش که بخواد انتقام خانواده قاجار رو از خانواده پهلوی بگیره، با پادشاه داره درگیری حاصل میکنه، دیگه به طرف جبهه ملی نرفتم. البته هم موقعی هم که من طرفدار جبهه ملی بودم بیشتر به دکتر مظفر بقایی عقیده داشتم، نه خود مصدق، بلکه مصدق به هر حال چیزی ارائه نداد و جز فیگوری که ازش ساخته بودن، ولی بقایی رو به خاطری که در مجلس سخنرانیاش نوشته‌هاش جالب بود یه مقدار اون رو مثلا ارجح میدونستن در جبهه ملی به مصدق، ولی به هر حال از اون موقع 9 اسفند دیگه به هر حال طرفدار جبهه ملی هم نبودم که حوادث گذشت تا اومد به 28 مرداد. پاییز 32 که مهر 32 که من اومدم به مدرسه دوباره، خب دولت عوض شده بود، حالا دوباره شاه به قدرت رسیده بود و یادم میاد که با 5 نفر دیگه ما همیشه تقریبا اون سال که 11 یعنی که 5 دبیرستان من بودم که با هم نهار می‌خوردیم، 2 نفرشون یه طرفدار نیروی سوم خلیل ملکی بودن که ساسان جوان اسمش، یکم فلاح تهرانی اسمشون، اینا بودن. 2 نفرشون توده‌ای بودن که ایشون کمونیست بودن. یکی هم آقای مدرس رضوی بود که مذهبی بود، البته مذهبی خیلی قشری نبود، ولی خب پدرش استاد دانشکده معقول و معقول که بعد شد الهیات بود. غالبا راجع به مسائل سیاسی صحبت می‌کردیم. عقیده من با همه این 5 نفر فرق داشت. معتقد بودم که احتیاج است که مردم مقدار باسواد بشن، آمادگی پیدا کنن برای یک دموکراسی بیشتر، بهتر که این رژیم سلطنتی هنوز هم باقی بمونه. معتقد بودم و به اینها میگفتم که ضمن اینکه مذهبیون با کمونیستا با هم یک اختلافاتی دارند، ولی در 3 موضوع خصوصیات مشترکی دارند. اولا اینکه هر دوشون انترناسیونالیست هستند، هم اسلامی ها و هم کمونیست ها میخوان که تمام دنیا رو بگیرن و مرام خودشون رو همه دنیا مسلط بکنن. هر دوشون هیچ گونه تغییر رو، اصلاحی رو نمیپذیرفتن و راجع به همه چیزی به هر حال برنامه داشتن، راجع به موزیک، راجع به رقص، راجع به هر چیزی، تحصیلات، هنر، نمیدونم چطوری به دستشویی رفتن و کار دیگه کردن، چطوری نماز خوندن، چطوری همه چیز مشخص بود و هیچ تغییراتی داده نمیشد. بنابراین هم در جهت اینترناسیونالیست بودن مشترک بودن، هم جهت و حال جامع بودن اصولی رو که اینا معتقد بودن.
سومش این بود که هر دوی این گروه برای رسیدن به هدفشون میگفتند که هدف وسیله رو توجیه میکنه. برای رسیدن به هدف ما هر کاری که لازم باشه میکنیم. دروغ میتونیم بگیم، تزویر میتونیم بکنیم، شایعات پخش بکنیم، ترور بکنیم. معتقد بودم که خب ما چرا بایستی به یک حزبی آزادی بدیم که خودش مخالف آزادیه، با اون آزادی که ما بهش میدیم بیاد آزادی رو به هم بزنه. برای این ما چرا سرنوشتمون بدیم دست یه تعداد بی‌سواد فلان اینا که میخوان اصلا مملکت رو دست بگیرن و اون آزادی محدودی هم که ما داریم اونها رو هم عرض کنم که از بین ببرن. این بحثی بود که اینا در اون سال 1332 که من سال 5 دبیرستان بودم این صحبت‌هایی رو ما داشتیم. از سال 6 دبیرستان فیروز بهرام رشته ادبی نداشت، چون من میخواستم برم به دانشکده حقوق. لازم بود که برم به جایی که رشته ادبی داشته باشه. رفتم به دبیرستان علمیه که اونجا رشته ادبی داشت. اونجا رفتم و در رشته ادبی 6 متوسطه دیپلم گرفتم. موقعی که دبیرستان تموم شد اولین سالی بودش که محدودیت ایجاد شده بود، برای اینکه قبلش دانشکده حقوق تعداد زیادی رو میگیره، 500 نفر 600 نفر هم میگیره. فقط یه دانشکده حقوق هم در تهران بود، هم در دانشگاه تهران، ولی تعداد زیادی رو میگیره. در اون سال تعداد رو محدود کردن به 200 نفر و از همون سال به بعدم دوره رو کردن 4 سال. ما دوره که رفتیم وارد شدیم آخرین دوره بود که 3 ساله بود دانشکده حقوق. از اونجا من برنامه آیندم رو تقریبا تنظیم کردم که خواهم چیکاره بشم، چون میخواستم به حال به کارهای سیاسی که حالا همین چی میشه که انگیزه ساواک مثلا چی بودی که پیش اومد، که میخواستم که به کار سیاسی چیز پیدا کنم، ولی عقیده داشتم که در کار سیاسی آدم باید یک حرفه دیگری هم داشته باشه که مثلا بتونه زندگی خودش رو تأمین بکنه، کار سیاسی هم بکنه. اگر کار سیاسیش نگرفت درست کنم زندگیش به هر حال بتونه به یک کیفیتی دیگری اداره بکنه. حقیقتاً چیز داشتم که برم حتما دادگستری برای لااقل 5 سال به عنوان قاضی خدمت بکنم، در اونجا با قضات آشنا بشم، با سیستم آشنا بشم، بعد از 5 سال استعفا کنم و بیان وکیل دادگستری بشم، توی زندگیمون تامین کنم و ضمناً وارد کار سیاسی بشم. من موقعی که دانشکده حقوق تزم رو می‌نوشتم، در مقدمه تزم نوشته بودم که بله ما نمیدونیم از کجا آمده ایم، به کجا می رویم فلان اینا. یک مقدمه اینطوری بود که نشون میداد که من بلا تکلیفم فلان اینا. که در بررسی پایان نامه تحصیل من که دکتر باهری استاد جزا بود، اونم بود، اون به قول ایرونیا در ایران میگن گیر داد، به من گیر داد که میگفتش که شما توضیح بدین که منظورتون چیه از این حرفا. گفتم منظور همین که نوشتم که ایناست که دیگه با اونم من گیر ندادم. من از همون ابتدا هم هیومانیست بودم و هم اگنوستیک بودم. معتقد بودم که هنوز وجود خدا به طوری که ما میشناسیم و به ما معرفی شده ثابت نشده، بنابراین اگنوستیک بودم. اون موقع دادگستری کسی رو استخدام نمی‌کرد برای اینکه بودجه کافی نداشت. فقط کسانی رو که در وزارتخونه‌های دیگه لیسانسی حقوق داشتن اونها رو منتقل می‌کرد که اونها یک ردیف حقوقی داشتن در دولت. من تصمیم گرفتم برم سال آخر دانشکده، یعنی سال 3 بود، برم در آموزش پرورش استخدام بشم که از اونجا بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم برم به دادگستری. رفتم امتحان دادم، قبول شدم، اومدم به آموزش پرورش و اونجا مشغول کار شدم. تقریبا 1 سال خورده در اونجا بودم و بعد در همون زمان که سال 37 که من فارغ التحصیل شدم از دانشکده حقوق، عرض کنم که دادگستری هم گشایش براش حاصل شد و خواستم که قاضی استخدام کنم. منم نام‌نویسی کردم، مدت طول کشید که یک کنکوری بود و کنکوری دادیم و قبول شدیم و آزمایشات و همه چی شد. در همون زمان عرض کنم که یه دوستی من داشتم که یک شخصی رو در ساواک میشناخت که ساواک تازه تشکیل شده و سال 36 تشکیل شده بود. این در ساواک کار میکرد. این میگفتش که شما که کار سیاسی علاقمندین
با این دوست من شما ملاقات کنیم. یه افسری بود، افسر شایسته بود، منوچهر زرابی، که اتفاقا مدیر کل اداری و کارگزینی خود ساواک بود. اون تشویق کرد که شما بیاین به ساواک، شما میخواین کار سیاسی بکنین، از ابتدا شما بی خودی وقتتون تلف نکنین برای کار دیگه، بیاین به ساواک. و بعد اشاره میکرد که به اسم علی خانی و تاجبخش رو که اینا اومدن اینجا، آدمای فوق التحصیل هستن، با سواد هستن، اینا الان خیلی موقعیت خوبی دارن و سفرهای خارجی براشون پیش میاد، با حتی با رئیس ساواک بختیار بود رفت و آمد دارن، بنابراین بهترین کار برای شما بیاین به ساواک. و بعدم میگفتش که اون که ساواک فقط همین مسئله بگیر و ببند و مبارزه و از این حرفا نیست و کارهای دیگه هم برای مبارزه با فساد، بی‌عدالتی، فلان نظام، شاخه‌هایی از ساواک هستش که این کارا رو انجام میده. شما میتونید در این زمینه هم به هر حال خدمت بکنید به مملکت، بنابراین این رو شما حتما در نظر بگیرید. من ضمن اینکه کارهای دادگستریمون انجام میشد اونجا هم درخواست دادم. نتیجه موقعی که عرض کنم که دادگستری دیگه چیز شد و رفتم که قسمم خوردم که برم به کار رو شروع کنم، کار ساواک هم 6-7 ماه طول کشید تا این تحقیقاتی که میخوان بکنن راجع به من و اینها خاتمه پیدا بکنه. نتیجتا رفتم و هم از آموزش پرورش و هم همون روز 15 مرداد سال 1338 آموزش پرورش استعفا دادم، رفتم دادگستری هم انصراف خودم رو اعلام کردم و وارد شدم به خدمت ساواک. اینجا میخواین یه صلوات هم بفرستی؟ در ایران مسائل اطلاعاتی یه جا متمرکز نبود. یه قسمت عمده‌اش در رکن 2 ارتش بود، یه قسمتش هم در تأمینات شهربانی. ژاندارمری یه چیز مختصری داشت، ولی در عمدتاً ضد اطلاعات ارتش بود، یعنی رکن 2 و شهربانی. در کار سنتو که بودیم، اونا آمریکایی‌ها به خصوص انگلیس‌ها هم همینطور، اینا گفتن برای اینکه این هماهنگی ایجاد بشه، ایجاد تمرکز بشه، شما باید یک سازمان اطلاعاتی متمرکز داشته باشین و فلا اینها، که تشکیل ساواک مبناش از اونجا، یعنی بر مبنای همون چیز سنتو و فرم گرفت که همونطور که میدونین تو همون اواخر سال 1335 قانونش از مجلس گذشت و از اول 1336 هم شروع شد این کار ساواک. برای اینکه به هر حال چه کسی بشه رئیس ساواک، در ابتدا حتی تو سازمانی هم که براش داده بودن رئیس ساواک رو گذاشتن معاون نخست وزیر باشه. به توصیه آمریکایی‌ها میگفتن بهتره که مثلا یه آدم شخصی بشه رئیس این دستگاه. ناصر ذوالفقاری اون موقع وزیر مشاور بود در دولت دکتر اقبال. یه هفته این ظاهراً کاندید بوده، ولی بعد علازت گفتن هم فعلا نظامی باشه و بین نظامی‌ها اون موقع بحث بوده که تیمور بختیار باشه یا قرنی که در رکن 2 ارتش بود اون باشه، و هر حال بعد تصمیم گرفته میشه که بختیار باشه، برای که بختیار 4 سال بودش که فرماندار نظامی تهران بود و اطلاعات مربوط به مسائل گروه‌های مخالف و تروریستی و کمونیستی و اینا در جریان هست، بهتره که اون باشه. نتیجتاً بختیار شد رئیس ساواک اومد اونجا. راجع به هدفهای ضد ملی و نیات خائنانه حزب توده و همچنین درباره کارهای غیر انسانی اون حزب تاکنون به تفصیل و به طور مکرر سخن گفته شده و من در این مورد توضیح بیشتری نمیدم. آنچه باید گفته شود این است که رهبران حزب توده به منظور حفظ مقام و موقعیت خود و برای اینکه بتوانند اعضای حزب را وادار به اطاعت غیر منطقی و کورکورانه از دستورات استقلال شکنانه و غیر انسانی خود بنمایند، دست به حربه ترور زده و با کشتن عده‌ای از اعضای مطلع و منعقد یک قسمت از مسئولین و منعقدین را از پای درآورده و باقی را مرعوب می ساختند. ساواک در ابتدا فقط 5 تا اداره کل داشت. اداره یکمش اداری و مالی بود. اداره دومیش اطلاعات خارجی بود، یعنی برای خارج از کشور.
اداره سومش امنیت داخلی بود. اداره چهارمش راجع به سکیوریتی داخل دستگاه بود. یه اداره پنجمی هم درست شده به اداره فنی که اداره فنی بود که مسئله کنترل تلفن، تعقیب، مراقبت، این چیزها یا میکروفون گذاری، این چیزها اداره پنجم. بعد به تدریج تغییراتی داده شد. آمریکایی‌ها نظر داده بودند که راجع به اطلاعات خارجی نبایستی جمع‌آوری اطلاعات و بررسی هر دو در یک واحد باشه که اینها ممکن است که قضاوت درستی نکنند. نتیجتاً اداره درست شد، اداره کل هفتم بررسی‌ها در امور خارجی. بعد اومدن گفتن که ضد جاسوسی یه چیز مهمیه، اداره از اداره کل سوم جدا بشه. نتیجتاً اداره دوم که ضد جاسوسی بود جدا شد اداره کل هشتم، اداره ضد جاسوسی. بعد گفتن که این ادارات مختلف سوابق مختلفی دارن، یه جا متمرکز نیست، باعث یک فیش مرکزی وجود داشته باشه که مثلا ضد جاسوسی آدمایی رو اسمشو داره، نمیدونه در امنیت داخلی این سابقه داره یا نه، اطلاعات خارجی نمیدونه، باید فیش مرکزی و اینها چیز بشه و اداره تحقیقی هم باشه که خیلی از اینا که تحقیقات غیر عملیاتی که مثلا راجع به صلاحیت کسانی که می‌خواستن که مثلا مشاغل حساس رو بگیرن باعث دربارشون تحقیقات میشد، فلان میشد، اینجور تحقیقات هم درگیر قسمت‌های عملیاتی نباشه که این کار تحقیقات غیر عملیاتی اونجا که نتیجتاً یه اداره درست شد به کل نهم که این کارا رو میکرد. کسی رو سابقه داشت در سابق در ادارهشون پرونده اونجا نمیرفت، ولی فیش مرکزی اونجا بود. نتیجتاً هر کسی که مثلا در ضد جاسوسی میخواست ببینه که یک کسی رو که سوژه‌اش هستش، عرض کنم که در جاهای دیگه هم سابقه داره، به اون فیش مرکزی مراجعه میکرد. این ادارات عملیاتی فقط همون اداره دوم و سوم و هشتم بودن کار عملیاتی میکردن، ولی بقیه با پشتیبانی بودن. موقعی که بختیار رئیس ساواک شد، پاکروان رو که یه موقعی رئیس رکن 2 بود، علویکیان که معاون رکن 2 بود، این دوتا رو از ارتش آوردن. از شهربانی هم اون واحدی که کار اطلاعاتی میکرد قاطعاتی سرهنگ ناصر زرابی نامی بود که با چند نفر پرسنل شهربانی رو آوردن به اونجا و نتیجتاً پاکروان شد معاون در امور اطلاعات خارجی و علویکی‌ها در امور اطلاعات داخلی. کار پشتیبانی هم با علویکی‌ها بود. پاکروان فقط همون دو تا اداره کل دوم و هفتم رو که بررسی سیاسی بود در اون مدت‌ها چیز می‌داد. از موقعی که با امتحان میدادیم برای ساواک که پذیرفته بشیم، یه هیئت 5-6 نفری ما رو مصاحبه می‌کردن. سوالاتی که میکردن راجع به مسائل داخلی، خارجی، بین‌المللی اینا، خب من از خود همه اونایی که اونجا بودم مطلع‌تر بودم. من ضمن یک کسی که اونجا جزو به اصطلاح جوری بود یا چیز بود، اون عرض کنم که سرهنگ سعادتمند بود که رئیس اداره بررسی‌ها بود در قسمت امنیت داخلی. سعادتمند اونجا من رو نشون کرده بود که من که موقعی وارد شدم 3 ماه بعدش اومدم قرار گرفتم در بخش بررسی‌های سیاسی در امنیت داخلی. در اداره بررسی‌ها که همینطور عرض کردم سرهنگ سعادتمند رئیسش بود، اونجا 4 بخش داشت. بخش یکمش که بخش بررسی‌های سیاسی بود، بخش دومش اقتصادی بود، بخش سومش اجتماعی بود، یه بخش به عنوان مطبوعات داشت. من شدم رئیس بخش بررسی‌های سیاسی، چون همه کارهایی که بعد و گزارش‌هایی که تهیه می‌شد که مثلا برای بشار فرض برسه، بعضی موقع‌ها لازم بود که اینا هماهنگ بشه، تلفیق بشه. نتیجتاً کارگردان گزارش نهایی تقریبا من می‌شدم، به خاطر اینکه کار سیاسی ارجح بود به چیزهای دیگه، اهمیتش اینا. نتیجتاً از هم موقع من شدم به حال تقریبا کارگردان همه گزارش‌هایی که به شرف عرض می‌رسید و از کانالی که مثلا من مسئولش بودم می‌گذشت. گزارشاتی هم که میدادم راجع به مسئله فساد خیلی تکیه میکردم که نبایستی به اصل بی‌توجهی بشه.
فسادی که در اون موقع اصلا قابل مقایسه با زمان حاضر نبود، مثلا 1 به 100 شاید بود، 1 به 50 یا حداقل بود فلان اینا، ولی به هر حال من رو این خیلی چون گاه و بیگاه این صحبت هم میشدش دیگه به اینا. روز سه‌شنبه 18 تیر ماه سرلشکر بختیار معاون نخست وزیر و رئیس سازمان امنیت و اطلاعات کشور محل و طرز دستگیری روزبه را طی یک مصاحبه مطبوعاتی برای ارباب جراید توضیح داد. خسرو روزبه که دستگیر شد موفقیت قابل توجهی بود، برای اینکه روزبه به هر حال کارگردان سازمان نظامی حزب توده بود. خب میدونید که سازمان نظامی حزب توده از اول که درست شده بود تا سال 1330 که مصدق شد نخست وزیر، اینا تعداد کسانی که جذب کرده بودن از 30 نفر تجاوز نمی‌کرد. ولی در اون فاصله 28 ماهه حکومت مصدق به خاطر هرج و مرجی که بود و به خاطر بعدم که درگیری‌هایی که به هر حال مصدق و با شاه اونا شد، نتیجتاً تعداد 30 نفر شد 630 نفر. بنابراین خسرو روزبه خب همون از اول دستگیری شروع کرد به حرف زدن، همه اعترافاتش رو کرد دیگه، تموم شده است دیگه. خب اعترافاتی که مثلا کشتن محمد مسعود مدیر روزنامه مرد امروز که خب این کارگردانش بود، خودش هم دخالت داشت حتی در قتل و فلان اینا. بعد هم اعترافات دیگر راجع به داخل سازمان که آدمایی رو کشته بودند که اعتراف کرد، چند نفر از اینا رو اعتراف کرد که ولی اینا ما فکر کردیم و بعدا معلوم شد هیچ کدوم از اینا که بهشون مظنون بودن که پلیس بودن، پلیس نبودن، ولی خب به هر حال حالات مشکوکی از اینا دیده بودن، به هر حال اینا رو کشته بودن. کشته شدگان به ترتیبی تاریخ کشته شدن عبارتند است: 1. حسام لنکرانی در سال 29. 2. محسن صالحی دانش آموز اواخر سال 32. 3. داریوش غفاری دانشجوی دانشگاه و عضو وزارت دارایی در اواخر سال 32. 4. فاطری کارمند بنگاه راهن اواخر سال 32. در این مدت به خاطر همین که یک آرامشی بود، بختیار خیلی درگیر کار چیزی نبود، نجدن غالبا سفر بود و هم تو منطقه خودش میرفت، جایی میرفت، سفرهای خارجی پیش اومد. در اون زمان مسئله عبدالناصر و تبلیغات ضد ایرانی عبدالناصر پن عربیسم و اینها خیلی رواج پیدا کرده بود. دولت بر اومد بود که به حال یک اقدامی در این زمینه بکنه. اینا بختیار که خب از لحاظ، حالا کاری نداریم به معایبش اینا، ولی از لحاظ وطن پرستی یعنی یه آدم ملی مثلا بودش اینا که مثلا با پانیرانیستا مربوط بود فلان اینا، عنوان کرد که بحرین رو بکنیم استان 14ام. بحرین که جدا شده و 150 سال و 100 سال خورده بود که از ایران جدا بودن، نتیجتا یک تصمیمنامه گذاروندن و 13 تا استان موقع داشت، بحرین رو هم کردن استان 14ام. و بختیار مأمور شد که در منطقه خلیج فارس و کشور عربی تدارکاتی بکنه که جلوی نفوذ ناصریسم گرفته بشه. نتیجتا این یک قسمت عمده از فعالیتش رو مصروف این کار کرد ها با این شیخ ها ارتباط برقرار کنه و ارتباط خیلی خوبی هم برقرار شد و اینا دائما به ایران می اومدن و می رفتن، ضمن اینکه قاعدتا باعث ارتباط اینطور چیزها با وزارت خارجه باشه، ولی گفته بودن که سواک این کارو بکنه. نتیجتا بختیار مسئول این کارم بود. از این زمان تقریبا بختیار که چیز شده بود شروع به مال‌اندوزی کرد، اینور اونور، مثلا تو منطقه خودشون بختیاری علاوه زیادی رو حالا به هر دلیلی و حالا یا می‌خرید یا بهش هدیه میدادن یا می‌کنن، خیلی جاهای مختلف املاک و اراضی مختلفی رو چیز شد. و بعدم از همون موقع زنی که داشت ایران خانوم، زنش خیلی زن خیلی خوبی بود و این عاشق زن سرهنگ به نام سرهنگ یمنی شد، قدرت شاهین اسمش بود و تقریبا زور کرد که شوهر رو که طلاق داد که گرفت قدرت رو، ازدواج کرد در همون موقع که رئیس ساواک بود. از این بابت که براش چی میگن چه چیزی میگن اهمیتی نمیداد. اون موقع که شاه میخواست که توجه آمریکایی رو جلب بکنه به اینکه احتیاج به کمک‌های نظامی و اقتصادی داریم، میخواستش که به اصطلاح نامه‌ای بنویسه به کندی
فکر کردن که کی ببره اینو تحویل بده. خب به طور رسمی کانال دیپلماتیک رو شاید اثر نداشته باشه. بختیار که مثلا موقع مورد توجه اینها بود اون رو در نظر گرفتن که برای این نامه رو ببره که خب CIA موقع هم به هر حال با بختیار مرتبط بودن، میدونستن که اینا میتونن مقدماتش فراهم کنن که بتونه کندی رو ببینه. شاه گفته بود هنوزم خطر کمونیسم در ایران وجود داره، بنابراین ما باز هنوزم عرض کنم که چیز نظامی رو تقویت بکنیم. ضمناً از اقتصادی ما کمک‌های اقتصادی هم نیاز داریم و این نامه تقریبا این جنبه رو نشون میداد که باعث توجه بشه به اوضاع ایران بیشتر. این نامه رو که بختیار اتفاقا اون موقع علی خانی هم همراهش اومده بود به آمریکا با CIA و بعدم با دین راسک وزیر خارجه ملاقات کرده بودن، ولی ظاهراً با CIA که صحبت کرده بود که بله یک مملکت هنوز عرض کنم که خطر تهدید میکنه و علاوه عرض کنم که اون قدرت مقابله اینا رو نداره فلان اینا. حرفای زده بود که نشان بود که به هر حال دلش میخواد که خودش بشه رئیس دستگاه. بحث این بودش که بله چون علی خانی همراهش بوده در ملاقات با CIA، علی خانی اومده به علازت گزارش داده. ورژن دیگه این بودش که خود آمریکا داده که این ورژن دومش درست بود که کیم روزولت که در جریان 28 مرداد و 25 مرداد اسمش که زیاد هستش اینا، حالا حتما هم نمایندگی از طرف خود دستگاه داشته، قطعا یا خودسر که نمی‌اومده آتش به اختیار که نبوده که بیاد عرض کنم که اونجا به شاه بگه که این چیز. نتیجتاً بختیار که اومد به ایران برکنار شد. همزمان با اون رئیس ستاد ارتش فرمانده نیروی زمینی و رئیس رکن 2 که سپهبد کیا بود اونها هم عوض شدن. بختیار هم فکر کرده بود خب این تغییراتی است که علازت داده روی شرایط تازه، بنابراین برکناریش جدی است و ممکنه که دوباره به حال خدمت بذاره، چون دیگه تقریبا شغلی براش مونده بود نخست وزیر شدن بود که بشه نخست وزیر بشه. یه همچه توقعی داشتش اینا. بختیار که قرار شد عوض شد خود طبیعی بود تقریبا معاون اول یعنی ارشد بود بر علوی کیا. ارشد اون بود اون باید میشد رئیس سواد. Très intéressante et très agréable. On a une impression de sécurité parfaite. پاکروان یه آدم واقعا شریف، منزه، یه آدمی بودش که مثلا باید استاد دانشگاه میشد یا دیپلمات به هر حال برجسته بود. زبان 3 زبان یعنی زبان انگلیسی و فرانسه به خوبی صحبت میکرد. کالچر داشت، یه آدم اینطوری بود. و اصلا گذاشتنش در رأس سواک هم اصلا مورد نداشت، برای اینکه چون معاون بود در مدتی هم که رئیس رکن 2 ارتش بود اینا خب علازت از اونجا خب میشناخت اینا رئیس شد. خب اون اصلا یه چیز تازه رو شروع کرد در اونجا. البته عرض کردم که در دوره تیمور بختیار هم خیلی بگیر و ببند نبود دیگه اینا، ولی در اون موقع که اون شد رئیس اون اسفند 39 که شد بعدم مسائل شروع شد دیگه، مسئله مردن بورژردی و بعدم چیز اسلامی و بعدم اصلاحات ارضی و آخونده و این چیزها شروع شد. خب اون جریانات تقریبا رئیس بود اینا. این به کلی دستور داده بود اینا، یه تصفیه هایی کرده بود با آدمایی که فکر میکرد که مثلا اینا بد مذهب هستن یا مثلا تندخو هستن، اینا تو کار بازجویی نباشن فراموشن همه رو که کنار بذاره. اینا تصفیه ها رو کرده بود. بعد عرض کنم که هم یک کسی رو فقط یه کشیده به یکی زده بود که تبعیدش کرد، حالا این کارا رو میکرد. و بعدم بیشترش هم میخواد کارهای به اصطلاح علمی و چیزی هم بکنه، یه گزارشات به هر حال سیاسی تحلیلی چیزا هم بکنه. بر اون مبنا با من خیلی نزدیکتر شد.
دستگاه‌های مختلف که روزانه مثلا گزارش‌هایی رو که می‌بردن و اعلیحضرت میدادن، مستشاران خارجی اینا روی چیزی که کشورهای مختلف چطوری به رئیس کشور گزارش میدن، اینجا گفتن که باید یه چیز دفتری درست بشه که این دستگاه‌ها این گزارش‌ها رو بدن به اونجا و این عرض شد که وقت تلف نشه. دفتر ویژه اطلاعات تشکیل شد و فردوس شد رئیس دفتر ویژه اطلاعات. فردوس اصلا در جریان مسائل عمده خیلی امنیتی نبود. دستگاه‌ها گزارش‌هایی رو که برای دفتر ویژه می‌فرستادن گزارش‌های تاپ سیکرت نبود. همین گزارش‌های عمومی براش میومد. تظاهراتی هست، جنجالی هست، حوادثی هست، برای اینا معمولا میرفت. یعنی طبقه بندی محرمانه خیلی محرمانه داشت. خود رؤسای دستگاه‌ها چون هفته 2 روز به هر حال شرفیاب می‌شدن، چیزای هات رو نگه می‌داشتن خودشون به عرض برسونن. با دفتر ویژه نمیدادن. این گزارش‌های عمومی رو توی صندوق می‌ذاشتن، اونجا می‌فرستادن برای اعلیحضرت. کلیدش دست اعلیحضرت بود، اینجا بود. این وارد اعلیحضرت می‌خوند و همون برمیگردن. حالا گاهی موقع آشیاشی چیزایی مینوشت و خدا اینا. خود فردوس هم اصلا شرفیاب نمی‌شد برای این کار. سال 41 که علم نخست وزیر بود، یه اتفاقی در فارس افتاد که مهندس ملک عابدی بودش که مهندس اصلاحات ارضی در جاده فیروزآباد کشته شده بود اینا. و فضای ملی اعلان کردند و برای کشته شدن این مهندس اصلاحات ارضی. و بعد در شیراز ارسان که کمیسیون امنیت اجتماعی شیراز جلسه سرهنگ آرشامی بود، اون موقع رئیس ساواک در شیراز بود. تو اون جلسه صحبت شده بود که هنوز معلوم نیست این رو واقعا مالکین کشتن. ارسلان جانی میگه مالکین اینو چون رئیس اصلاحات ارضی بوده کشتن. اون اونجا گفته بود که هنوز ما این نتیجه نرسیدیم که مالکین کشتن، داریم تحقیق. در تهران هم همین جلسه عالی چیز تشکیل میشه، علویکیا اونجا همین حرف رو نقل میکنه. فردوس با علویکیا بد بود، گزارش میکنه برای اعلیحضرت که بله این اونجا شما اعلان کردین فضای ملی و این اینطوری حرف زده فلان اینا و برکنار میشه علویکیا. نه جدا علویکیا رو برکنار میشه. وقت پاکروان میگه که من بدون علویکیا نمیتونم اینجا رو اداره کنم اینا. و اعلیحضرت میگه خب من میگم فردوس ضمن حفظ دفتر ویژه بیاد اونجا قائم مقام بشه، چون علویکیا قائم مقام بود دوره پاکروان، بیاد اونجا قائم مقام بشه. در فردوس اومد به ساواک که بهمن سال 1341 اومدش به ساواک. شاید مثلا یه هفته هم نکشیده بود منو احضار کرد، چون میدونست که من در ساواک اونجا گزارشایی که مثلا میره برای اعلیحضرت، مثلا جنبه‌های سیاسی من مسئولش هستم و گزارش‌های روزانه هم ارسونم که بولتن‌ها رو من و زیر نظر دارم. بولتن روزانه میدادیم دیگه برای همه حوادث و فلان اینا، میرفت برای شاه نخست وزیر، بعدا مثلا رئیس سنا و رئیس شورا و فلان اینا. این میدونست من مسئول هستم راجع به بعضی از این گزارش‌ها گاهی موقع با من صحبت می‌کرد، ولی من هیچ وقت ندیده بودم. بعد از 4-5 روز الله یه هفته هر چی که منو احضار کرد، گفتش که شما اینجا مسئول بررسی سیاسی هستین. گفتم بله. گفتش که شما من میخوام که یک گزارشی تهیه بکنین راجع به سیستم‌های سیاسی مختلف از لحاظ که داره احزاب مختلف، حزبی، 2 حزبی، چند حزبی، فلان اینا، مزایای این مزایای اون، همه این چیزها یک گزارش برای من تهیه کنید فلان اینا. یعنی میخواست مثلا من آزمایش کنه یا فلان اینا. و گفتش که میتونید. گفتم شاید. گفت شاید نداره. گفتم که قربون که من میگم شاید شکست نفسی میکنم. خب معلومه میتونم. گفت شکست نفسی میکنه؟ گفتم بله شکست نفسی میکنم. گفت نه خندید و اصلا اونجا چیزش باز شد. اینا چیز من ارتباط من با فردوس از این مسئله شکست نفسی شروع شد. نه شد و من از اونجا که خارج شدم، خب اون چیزی که این گفته بود باعث یه چیزای بررسی رو من مسائل داخلی رو می‌دونستم راجع به سیستم حزبی کشورهای مختلف که به هر حال همه چیز رو کلیات می‌دونستم. رو به هر حال به من 3-4 روز وقت داد. گفت 3-4 روز اینا. بهش گفتم مثلا 2 هفته. گفت نه. گفتم بسیار.
رفتم گزارش رو نوشتم و هر حال در اون موقع هم مثلا راجع به احزاب سیاسی یک کتاب ملک الشعرای بهار نوشته بود، احزاب سیاسی در ایران. مثلا اون یه چیزی البته اونم چیزی به سیستم بین‌المللی نبود، به هر حال دادم خوند و اینا 15 صفحه بیشتر نبود. خوند و فلان و رضایت کرد و راجع به سیستمی که آلمان که حزب سوسیال ناسیونالیست هیتلر که خب سیستم اون رو هم من گذاشته بودم، اون یه اطلاعات اضافی داشته که اون گفت و فلان اینها و به هر حال با هم دیگه روابط خوبی برقرار شد. فردوس 9 صبح یا 8 صبح می اومد تا ساعت 2-3 بعد از ظهر توی اتاق تاریک یک لحظه هم مثلا یک چایی بخوره یا چیزی بکنه نمیشه صحبت میکرد. صحبت مونوتون، چیز خسته کننده هم خودش داشت. اگر خودش صحبت میکرد و همه بایستی گوش میدادن، ولی شروع کرد به یه مقدار اصلاحات بیشتر روی مسئله آموزشی اصلاحات بنا. مثلا از خود من پرسید که شما چیز هستین تو آموزش چیز میدین؟ گفتم بله، من هر دوره‌ای که اونجا هست دوره‌های 3 ماهه و 6 ماهه‌ای بود، من هر کدومشون 10 ساعت راجع به اعصاب غیر چپ، اعصاب راست، اعصاب چپ رو آزمون اونجا بود درس میداد. گفتم من اعصاب غیر چپ رو درس میدم اینا. گفتش که کتاب دارین؟ گفتم نه، سخنرانی میکنم فلان اینا. بعد گفت داد که یه جلسه منو آزمون بریم اونجا. بعد اونجا شروع کرد و گفتش که ولی که شما که اونجا درس چیز و احزاب سیاسی اینا میدین، باعث کتابات رو نوشته شروع کرد. یه چیزای جزئیاتی راجع به کتاب نویسی که کتاب که می‌نویسین اول بعدم باب باشه، بعد توش بیاد یک باشه، یک بعد توش تو پرانتز یک، تو پرانتز یه چیزای سیستمی که مثلا چیز بکنی اینطوری. حالا 1 ساعت این راجع به کتابو چطوری میشه نوشت و فلان ها و ما توضیح میداد و اینا. و بعدم گفتش که بله که خب شما برین به آزمون. گفتش آزمون کتاب داشت، کتاب نوشته راجع به چه من نداره. گفتش که خب برین برای که فلانی هم عرض کنم که چیزش رو بنویسه، 1 ماه دیگه بیاین اینا. 1 ماه دیگه ما اومدیم و من 100 صفحه نوشته بودم راجع به فلان اینا. و اول من نگاه کرد و از اول تا آخر نخوند. حالا دیدید الف و ب و به پرانتز و همه چیش درست است و اینا و گذاشت و تصویب کرد و رسید به آزمون. گفتش نگاه کرد یعنی اولا باب. گفت باب یعنی چی؟ من گفتم چی فصل باشه فلان باشه. بعد شروع کرد به هم ایراد گرفتن ازش اینا. آزمونم یهو گفتش که قربونم مطلبش رو توجه بفرمایید. گفتش به اونم میرسیم اینا. به هر حال عرض کنم که گفت نخواد برید دوباره بیاین اینا. باز اون بره فلان چیز بکنه و فلان دوباره رفتیم. بعد از 1 ماه دیگه دوباره رفته و با باب و فصل و 1 و 2 رو درست کرده بود. اومدیم رفتیم اونجا. حالا مثلا چند ساعت، مثلا 2 روز ما مثلا یعنی مال اون حالا متن رو خشخاش هر جایی رو ایراد میگیره. مال من هیچ ایرادی نگرفت، هیچ ایرادی نگرفت اینا. و باز روز سوم بود این آزمون یهو گفتش که تیم سرشون من زخم معده دارم و اگه اجازه بدین پایین یک ساندویچ بخورم بیام. گفت شما برین دیگه هم نیاین. یه حالت اینطوری داشت و والا اینا. گفتش که دیگه پلما نیاین. از دوره که فردوس شد قائم مقام تو کار امنیتی دخالت نکرد. مثلا به کار فرض که میگه رو ببردی فلانی مبارزه حتی ضد جاسوسی فلانی نکرد. همش پرداخت به سازماندهی و مثلا اصلاح چیزی که آموزش رو چیز بکنه. مثلا مستشار آمریکایی یا مستشار اسرائیلی ساعتها وقت میگذرون که مثلا کتاب بنویسن راجع به اینا. این کارا رو میکرد. یا عده زیادی که مثلا علاوه که آدم مردمداری بود به خیلی ها باج میداد، خیلی رو بیخودی فرستاد خارج، پول میدادن، کاری نمیکردن. اینا رو همه رو حذف کرد، فلان کرد، آورد بیرون. این اصلاحات خیلی جامعی در اون 6-7 سال اول کرد. ولی همش در تمام مدت‌ها هیچ وقت مسائل امنیتی چیزی دخالت نمی‌کرد، آخرش هم نکرد. فردوس اصلا من نمیدونم مشابهش رو پیدا نمی‌کنم بگم. آدمی بود که اولا یه حالتی گاهی موقع احساس می‌کرد که مثل شاه مثلا. یهو یک
وجه‌هایی میگرفتش که محکم فلان اینا چیز میکرد، اینا یه جایی هم افتاده و چیز بودش و خیلی مردمی میخواست عمل بکنه و زحمت میکشید از اون مدتایی که میخواست کار بکنه، ولی از لحاظ شخصی آدم بی‌نظمی بود. مثلا این آدم کت شلوارش مسلما 6-7 سال عوض نشده بود. حتی پیرهنش من میتونم بگم که مثلا بنده رو هر روز عوض میکردم، تو هفته عوض نمیکرد. یه آدم اینطوری بود و بسیار غیر عادی، وضع بسیار غیر عادی داشتش. مثلا خسیس هم بود، مثلا از خساست خب مثلا پولدار بود، مثلا دزد نبود ولی خسیس بود و مثلا خب یه تولید گل میکرد، در یه جایی داشته توی همون شمرانات تولید گل میکرد و این گل رو میفرستاد یک گل فروشی کریستال بودش تو یوسف آباد، نمیدونم حالا بعدش مونده بود یا نه، اون عباس کریستال بهش میگفتن، اون گلاشو میفروخته اینا و پول خیلی از اونجا مثلا در می آورد. مقداری اراضی توی گنبد بهش داده بودن، یه اراضی توی گرگان بهش داده بودن، بعدم یه اراضی دیگه، بعدم یه ساختمونی داشت نزدیک ساختمان سابق شرکت نفت در همون خیابون تخت جمشید، از اونجا یک درآمد به اصطلاح اجاره‌ای داشت. اینا درآمدش خوب بود و نادرست نبود از لحاظ چیزی فلان، اینا نادرست نبود، خسیس بود که همون که لباس عوض نمی‌کرد. بعدم خودش تو خونه مادرش بود. اون مادرش عرض کنم که اون پشت دانشگاه بود و بیغوله‌ای فلان، اینا اونجا زندگی می‌کرد. از زنش هم اگه زنش دومش که حالا بعدم همون زن دوم سوم شد و فلان اینا که مثلا جدا زندگی میکرد. این اصلا آدم اصلا غیر عادی. مثلا این موقعی که قائم مقام بود سالی 1 هفته مرخصی میرفت سوئیس. این هر وقتی که میرفت سوئیس دستور داشت نماینده ما در سوئیس که همه هزینه‌هاشو اونجا بدن و فلان اینا. به وارد که میشدن مثلا به خانومش مثلا نماینده ما 10,000 فرانک سوئیس مثلا میداد که بخواد خرید بکنه اینا، فردوس هم میگفت یه 500 فرانک هم بدین به من، یه 500 فرانک میدادن به فردوس. بعد این نماینده میگفتش خب همه جا میبردش و هزینه‌اشون میداد، ولی یه هفته که مونده آخر سر که روزی که داشت از فرودگاه میخواد بیاد بیرون، این 500 فرانک من پس داد. زنش در این فاصله خواسته بود پول بیشتر بگیره، حالا 10,000 فرانک رو خرج کرده بود ولی این 500 فرانک رو هنوز تو جیبش داشت. بعدم عادت داشت، بعد ایران هم که بود عادت داشت که مثلا جایی اگر میرفت این پول تو جیبش نبود. خب اعلی حضرت هم پول تو جیبش نبود ولی همراهش آدمی بودن میدادن پول رو دیگه. این هیچ وقت پول تو جیبش نبود. سال 1140 که بروجردی مرد، اینا می‌خواستن مطرح بشن که علاوه تلگرافی که زد برای تسلیت به 3 تا اون آخوندهای سلاس به اصطلاح بهشون میگفتن آیات سلاس که شریعت مداری بود و گلپایگانی بود و مرعشی بود و اینا تسلیت گفت و اینا. خمینی هنوز در سطح اونا نبود، در سطح اون 3 تا آدم نبود. بازرگان و این داردسته و مخصوصا طالقانی، چون میدونستن که خمینی به هر حال با فدان اسلام در ارتباط ضد رژیم حاضر رفتن اینو گنده بکنن. مخصوصا اینا شروع کردن خمینی رو بکنن سیاسی. حتی همون موقع که مثلا فرض کنید که در فارس در تشنجات چیز شروع شده بود و حال چیز مسلحات شروع کرده بودن که سرکوب شده و اینا، مثلا طالقانی نوشته بوده که به یکی از سران قوانین اونجا که شما که اونجا شروع کردین میگن شما علیه اصلاحات ارضی شروع کردین، شما باید بگین علیه عدم آزادی چیز میکنین، نه ضد اصلاحات ارضی فلان اینا. این چیزها رو طالقانی و این داردستا همین بازرگانی ها میدادن و خمینی رو با هم بزرگ میکردن. نجاتاً خمینی یواش یواش اومد نطقهای تند و اینا کرد و بعدم به هر حال دیگه داشت جدی میشد و منجر به 15 خرداد شد. از اون موقع بحث در ساواک در قسمت مذهبی رو 2 قسمت کردیم.
یه قسمت اومد تو اداره ضد براندازی که جزء این که یه بخشش مثلا کمونیسم بود، بخشش نهضت آزادی بود، بخش تجدید طلبان بلوچستان و نمیدونم خوزستان و اینها بود، بعد مثلا کردها بود، یه بخشش هم دانشجویان خارج، کنفدراسیون دانشجویان خارج. این شد 311 12 13 15 یه بخش 316 درست شد، روحانیون افراطی. این پرسته دلار چه به سر این ملت میارد؟ این ملت فریب 100 میلیون دلار 800 میلیون تومن نقد پول به امریکا بدن. یعنی کسانی که چیز افراطی داشتن و ضد انقلاب بودن اینا، نتیجتاً از اون تاریخ ما اینا رو جلوشون میگرفتیم. بازرگان اینا شانس آوردن تو زمان 15 خرداد زندان بودن. طالقانی هم زندان بود و قبل از 15 خرداد اینا. پاکروان گفتش که این طالقانی رو آزاد بکنید و فلان. اینا گفتم که این آدم خیلی خطرناکی است و الان هم هنوز تشنجات بود دیگه، بعد از 15 خرداد محرم بود دیگه، روز ایام محرم اتفاق افتاد بود دیگه. که بنابراین عرض کنم که این مصلحت نیست که آزاد بشه اینا. یه روز دیگه باز چیز کرد، البته به مدیر کل موقعی که امجدی بود به اون گفتم، به من گفتش که بله تیمسار پاکروان گفتن که آقای طالقانی رو بفرستین من ببینم. طالقانی زندان بود. من تبدیل دیدم طالقانی رو با مأمور فرستادن از دفتر پاکروان که باش ملاقات بکنه. و همه تقریبا رفته بودن و من چون هم رئیس بخش سیاسی بودم اون موقع هم اینوال بودم توی این کارها، خواستم بودم که چی میشه، در اداره مونده بودم. یه تلفن میزدم به دفتر پاکروان که این چی شد، اینا میگفتن هنوز تیمسار داره باش حرف میزنه. صبح ساعت 8 شب بود. پاکروان تلفن زده بود که با مثلا با امجدی صحبت کنه. من بودم، من گوش رو برداشتم و گفتش که این آقای طالقانی رو من گفتم بره خونش و شما به هر حال که اینا گفتم تیمسار این قرار بازداشت داره، قرار بازداشت که همینطوری نمیستن برسید خونه. گفت دیگه کار اداریتون خودتون بکنید اینا. این رفته این روز 13 خرداد بود، این روز 14 خرداد خب هنوز شلوغی بود و فلان اینا که دسته و فلان اینا هنوز بودش و اینا، یه مقدار آزادی های اینطوری شروع شده بود دیگه اون موقع. تو مسجد هدایت که میدونید تو خیابون اسلامبول، طالقانی هم پیش نماز اونجا بود. رفت شرکت کرد اون جلسه، اونجا نشسته بود، یه آخوندی بالای منبر صحبت کرد و فلان اینا و ازدحام بیرون خیابون تو اسلامبول و فلان اینا، جمعیت و فلان اینا صحبت کرد و بعد آقا که تموم شد گفتش که حالا از حضرت آیت الله طالقانی خواهش میکنیم که ما رو مستفیض بکنه اینا. طالقانی گفتش که چون من به رئیس ساواک تعهد دادم بالای منبر نرم، خواهش میکنم اون میکروفون رو بدید به من همینجا حرف میزنم. شروع کرد حرف زدن اونجا و حمله کرد بالا و اینا. حرفایی که میخواست بزنه پایین تو گزارشش که فردا فرستیم پلوی پاکروان تلویزیون که آقا این چه چیز شده، اینا میگه اخلاق سرشون نمیشه. گفتم تیمسار اینا میگن تقیه. پاکروانی چرا خب اینجور اطلاعات چیزی نداشت، با خمینی هم میرفت یه خودی حرف میزد، یه خود وقتش خودش تلف میکرد دیگه اینا. با قول خودش بعدم میگفت با کرگدن حرف میزدم. میگفت من حرف میزدم با کرگدن حرف میزدم. به هر حال پاکروان گفت اینا میگن تقیه، هر دروغی رو که اینا مصلحت بدونن میگن مصلحت میگن تو اینا. منظور این است که خب این مال قسمت مال نهضت آزادی اینا که البته تعدادی از اینا که بعد از 15 خرداد محاکمه شدن، بازرگان صحابی و 7-8 نفر 3 سال زندان محکوم شدن. 2 سال 3 سال نگذشته بود از این که اعلیحضرت گفتن که این بازرگان اینا رو آزاد کنید. اینا گفتن برای چی آزاد کنن؟ حالا اینا گفتن که 2 بار ما گزارش کردیم مصلحت نیست و بعد به هر حال آخر سر بعد
10 سال محکوم شده بودن و 3-4 سال به هر آزاد شدن دیگه اینا. اینه که میگن مسجد درست شد فلان شد، این مسجدها که همش طرفدار خمینی درست نکردن. در اون سالها 2 تا مسئله افتاد. جامعه یه چیزی پیدا کرده بود، خیلی آدما متجدد شده بودن و تبلیغات تلویزیون و فلان اینا یه ده شدن ضد تجدد. چیز دومش عده پولدار شده بودن، از همون ترقیات اون دهه 40 و فلان اینها پولدار می شدن. خب اینا که می رفتن مثلا خرجای مثلا فرض یارو می رفت اروپا $20,000 خرج می کرد، این نمیخواست بره مکه فلان چیز بکنه و بعدم میخواست که مثلا چیز بکنه، مسجد درست می کرد، حسینیه درست می کرد. این کارا اونا ضد رژیم حتی نبودن، اینا با چیز مذهبیشون، اونها تجدد ستیزی بود، اینا هم چیز مذهبیشون اینا چیز کردن. موقعی اینا حالا میگن چیز شدن، موقعی که بندها که جدا شد اینا رفتن همشون دنبال چیز، اگه نه فقط مدرسه رفاه که اونجا اجازه داده شد که نمیتونست که مرکز سنتر باشه که بله اینا باعث شدن که انقلاب شد. اینا اون موقع رسیدن به مدخلی مرحله‌ای که خمینی مطرح شده، همه رفتن دنبالش شده. بنابراین این مسئله چیز نیست که ما آزاد کرده بودیم. حتی بعضی جاها که اعلیحضرت اجازه نمیداد مثلا توسعه پیدا بکنه که تو قم مثلا طلبه بره اینا مثلا چیز درست بکنن، ولی به هر حال این مثلا مذهبی رو اعلیحضرت داشت، یه چیز داشته که خود مثلا تو قانون اساسی به عنوان حافظ به هر حال مذهب شیعه جعفری اسلام شریف و اینا یه چیزای مذهبی داشت و میرفت به مشهد نمیدونم حتی برای امام علی نمیدونم چیز این کارا رو میکرد که البته خب من طبیعتا موافق نبودم، ولی خب ایشون رو میگفتم ایشون در موقعیتی هست که حال اون مذهبی و غیر مذهبی جزء به هر حال چیز ایشون هستن، اون برای این کارا رو اونا رو میکنه، ولی من اعلیحضرت رو هیچ وقت آدمی ندیدم که بخواد مثلا اسلام رو تبلیغ بکنه. به مناسبت اولین سال به کار افتادن پالایشگاه آبادان، آقای دکتر امینی خطاب به کارگران و کارمندان شرکت ملی نفت بیاناتی چنین گفتند: ثمره کار 1 سال شما برای هم‌میهنانتان این است که علاوه بر $80 میلیون درآمد خالصی که عاید دولت گردیده و تمام آن برای کارهای عمرانی تخصیص داده شده است، مبلغ $40 میلیون هزینه مستمر که سابقاً به خزانه دولت تحمیل میشد از محل فروش نفت پرداخته شده است. دکتر امینی که شد نخست وزیر خب دوره پاکروان بود، موقعی که از 14 ماه امینی به حال استعفا داد، اعلیحضرت دستور داد پاکروان که یک گزارشی تهیه کنید که ببینید که عکس العمل مردم نسبت به دولت امینی چی بوده. پاکروان این دستور به من داد، من رفتم گزارش من مفصلی صحبت کردم و راجع به چیزای مثبت و منفی امینی صحبت کردم. که این اومد جلوی افراط تفرید در هزینه ارزی رو گرفت، جلوی وارد شدن اتومبیل‌های زیادی، برنامه اقتصادی و بعد هم مبارزه با عوامل فساد که چند نفر رو گرفته بودن دیگه، محاکمه کردن سبب کیا و فلان اینا رو گرفتن و مبارزه با فساد و این چیزا. و بعد هم یه چیز خیلی مثبتی که این داشت که این با مردم حرف میزد، میرفتش مثلا تو مردم صنف نانوا، صنف قصاب، صنف فلان هر روزی رو حرف میزد. جنبه‌های منفی هم گذاشته بودم که این اومد بی خودی اعلان کرد مملکت ورشکسته است و اینا. و بعدم بعضی از این افراد دیگه رو ایشون دستگیر کرد، مثلا سپهبد حسین آزموده و حال کاری نکرده بود، فقط علیه علموطی اعلام جرم کرده بود که این بازداشت کرده فلان کرده، این کار رو کرده، چیزای منفیش بود. بعد آخر سر گفته بودم که در مجموع افکار عمومی دولت امینی رو با شرایط مساعدی بدرقه کرد. این آخرین عبارت من بود. فرستادیم، پاکروان دید و گفت خیلی خوب بفرستیم. فرستادیم، جنجال شد.
این مزخرفات چیه نوشتن که اینو نوشته فلان، اونا به ما تحمیل کردن فلان کردن. تحمیل رو که مردم نمیدونن تحمیل کردن یا تحمیل نکردن. ما داریم راجع به سابقه‌اش صحبت می‌کنیم. این چرا فردوس مأمور شد که تحقیق کنه که این کیه که اینا رو نوشته و چی نوشته. یک کسی رو افسر که افشاری اسمش بود که بعد سپهبد شد و حالا اینا. این حالا یک ماه از من تحقیق میکرد که این مبنای این بررسی چیه، کی کجا عرض کرده. من حالا باید پرونده ها رو بیارم مثلا تو جلسات فلانجا اینطور گفتن، جلسات اینطور گفتن، چه پیدا کنم رو همه پرونده ها بیارم که مبنای قضاوت من چیه راجع به این. اسم من به ذهن اعلیحضرت بار اول روی گزارش آقای امینی افتاد که هویدا سالها بعد من میگفتش که شما ببینید که این ثابتی با این امینی چه رسالی. من با امینی هیچ وقت تماس نداشتم در مدتی که نخست وزیر بود. لایحه بودجه کل کشور در جلسات دیگر مجلس سنا مورد بررسی قرار می‌گیرد. پس از بیانات آقایان سناتورها آقای نخست وزیر پیرامون لایحه توضیحات می‌دهد. اعلیحضرت بعد از 15 خرداد می‌خواستن انتخابات بکنن مجلس درست بشه. پاک روان من رو باست و گفتش که اعلیحضرت فرمودن که شما یک بررسی بکنید که اگر بخواید ما انتخابات آزادی رو انجام بدین نتیجه انتخابات چه خواهد بود و انتخابات آزاد باشه. من گفتم پیسار من مسئول تهیه این گزارش خواهم بود، من میخوام شما توضیح بفرمایید منظورتون از انتخابات آزاد چیه؟ انتخابات آزاد یعنی فرض کنید که هر مخالف اگر فقط محکومیت نداشته باشه میتونه شرکت بکنه، میتونه میتینگ بده، میتونه تبلیغات بکنه، انتخاب بشه، انتخاب بکنه، فلان بکنه. مثلا فقط انتخابات حزبی باشه، فقط حزب معرفی میکنه و به حزب میشه منظور باز روشن بشه. من انتخابات آزاد رو باید بدونم چیه. و مثل آمریکا باشه دو تا حزبی که هست فلان اینا، یا مثل فرانسه باشه. گفت مثل فرانسه. گفتن تو مثلا مطمئن هستی؟ گفت بله. برای فرمودن انتخابات آزاد. من اومدم برای که خودم رو کاور کنم فرض مسئله رو گذاشتم اول که این بررسی بر این مبنا صورت میگیره. اون وقت اشاره کرده بودم که خب مجلس منحل شده و الان مجلس وجود نداره. تو مردم همچه دلواپسی راجع به وجود مجلس احساس نمیشه که اصرار داشته باشن که حتما مجلس باید فوری درست باشه اینا. بعد نوشته بودم که بله مردم عرض کنن که اگر یه حکومت صالح سالم عادل در کار باشه خیلی به پس فرم چیزی اصرار ندارن. اگه مثلا فرض کنید که مردم به حکومت تا اینجا که اعلیحضرت خیلی به ما گیر داد که مثلا تو موقع فرانکو در اسپانیا چیز بود، مثلا فرانکو یه آدم دیکتاتوری هست ولی به هر حال یه آدم منظم، یه زندگی خیلی کوچیکی داره فلان داره و سالم چیز کنه. به هر حال اروپایی‌ها هم اینو تحمل میکنن فلان اینا. یا اگر بخواید که فرانسه قبل از دوگل نه، قبل از اگر میخوایم که آزاد باشه مثل فرانسه قبل از دوگل باشه، اون انتخابات آزاد چیز نداره. مثلا مردم ترجیح میدن مثل فرانکو باشه تا یه چیز سیستمی مثل فرانسه قبل از دوگل باشه. نه. بعد نوشته بودم که بله که روز 6 بهمن و اون تصویب ملی یا رفراندوم مردم با تیب خاطر میلیون اومدن رای دادن. هیچ وقت چه سابقه ای واقعا نبود که مردم بیان رای بدن روی همون 6 ماده‌ای که اعلیحضرت اعلان کرده بود. خب اومدن رای دادن. ولی در این فاصله چند ماه بعد از 15 خرداد انتصاباتی شده و این انتصابات یه سوء اثری در جامعه کرده. اینا رو باید برطرف کنیم و یه مواردی هم هستش که باید مقدمات فراهم بکنیم. مثلا آوردن آقای جهانگیر تفضلی به عنوان وزیر مشاور و سرپرست رادیو، یه آدم منفی از لحاظ افکار عمومی اومده بود اونجا، خیلی جنجال درست کرده بود و نه آدم خوشنامی هم نبود. یا عرض کنم که بهنیا بودش که شده بود وزیر دارایی که مثلا اینا، یا رسول پرویزی شده بود معاون نخست وزیر. مثلا این انتصابات اینا سوء اثر داشته. یه مقداری چیزی باعث تامین بشه که قضیه بعد هم یه
زمینه‌های دیگری هم اشاره کرده بودن که این کارا بشه بعد انتخابات بشه فلا اینا. ولی اگر اصرار هست و از لحاظ بین‌المللی یا از لحاظ چیزی هست که فوری انتخابات بشه، در شرایط کنونی بخواد انتخابات بشه، آرایش آرا اینطوریه. شهر به شهر گفته بودم، مثلا تهران، تبریز، مشهد، اصفهان، اهواز جبهه ملی میبره. هنوز جبهه ملی در موقع مونده بود اون بقایش اینا میبره. نتیجتا مثلا کاشان فلان اینا نتیجتا 60 نفر از جبهه ملی خواهن رفت مجلس، 120 نفر دیگه از شهرستان‌هایی که حتما ضد جبهه ملی هستن. ولی اینایی که میرن از جبهه ملی به مجلس اینا سیاسی هستن، اینا مجلس رو تو دست میگیرن. چیزایی که کاندیدایی که طرفدار ما هستن اینا ممکنه سیاسی نباشن یا کمتر سیاسی باشن یا کمتر سیاسی توشون باشه. بنابراین این داستان شروع میشه که چیزی که همون حوادث دوره مصدق اینا 30 صفحه گزارش بود. حالا بنده پیتلانی نمیگم چیزاش اینا. فردوس حالا قائم مقام شده بود دیگه، سال 41 قائم مقام شده و 42 دیگه. فردوس این گزارش رو دید، زیرش نوشته بود که من تصور نمی‌کردم به این زودی ساواک به این مرحله برسه که همچه گزارش‌های کامل و ابجکتیو تهیه بکنه و فلان ها. بعد پاکروان من رو تایید و فرستادم برای علازت قوقا شد که این مزخرفات چیه نوشته، حالا میخوان از من فرانکو بسازن. یعنی چه این چیزا، این چیزایی که نوشتن معلوم نیست کی به خورده اینا داده. باز دوباره تحقیقات از من شروع شد. باز یه مایی حالا فردوسی که خودش در سمت قائم مقام ساواک عرض کنم که این گزارش رو تایید و تجلیل کرده بود، حالا مسئول رسیدگی بود که من چرا این هم چیز نوشتم و فلان. یا باز مدتی عرض کنم من اونجا مورد تحقیق مال بازجویی نمیگم، به هر حال سوال و جواب شد اینا، ولی به هر حال چون خود اینا همشون تایید کرده بودن به هر حال رفتن تو بالا علازت و اینا. علازت گفته بود که من تو این گزارش نوشته بودم ارسان پرویز ناتل خانلری عرض کنم که شده وزیر فرهنگ شده. خب خیلی آدم دانشمند و چیز است و یه قدری هم چپ بوده است و اینا، ولی حالا به حال اومده است مثبت بوده، ولی این آدم مدیر نیست، این فقط ادیبه. این که خود فرهنگ هم به هر حال هرج و مرج شده. پاکروان که رفته بود عرض کنم که توضیح بده، علازت آسیز کرده بود، گفته که بله این گزارش اصلا هیچ مبنایی نداره فلان اینها. و بعدم مثلا گفته بود که حالا که میگه ناتل خانلری اینا رو که مثلا ناتل خانلری مشکلش چیه، ما یه گزارش درست کردیم. اینو پاکروان بیچاره برده بود که به عرض برسونه، علازت یه شروع کرده بود گفت باز این همین مزخرفات سر هم کردین و فلان اینا، عصبانی شده بود و رفته بود از اتاق. پاکروان اونجا مونده بود، در دفتر مونده بود، مثلا ساعت 1-2 چیز شده بود که بعد آجودان رفته بود عرشون رسونده بود که قربون پاکروان هنوز اینجا هست شکار کنه. علازت گفته بود که بره دفترش، یعنی بره سر کارش، که پاکروان برگشته بود. گزارش‌هایی که میدادیم چیزای به حال منفی داشت، نواقص بود. حقوق معلمی گرفته کارگران، نمیدونم کشاورزان یا هر چیزایی که علازت قبول نمی‌کرد. یه روزی فردوس من مقدم خواست و گفت علازت گفتم ببینید تحقیق کنین راجع به این مقدم و این ثابتی، ببینین که اینا پدر مادرشون کیان، چرا اینا عقده‌ای هستن، چرا همه چیز رو سیاه می‌بینن، چرا همه چیزاشون منفیه فلان اینا. گفتم من به فردوس گفتم امسال ما هیچ بنده که هیچ عقده‌ای ندارم، من در یه موقعیت خوبی هستم، عزیز هستم، برادرم دوتاشون استاد دانشگاه هستن، زندگیمون هم خوبه. حالا ممکن است در قدیم طبقه متوسط باشین، الان واسه عقده‌ای چی داشته باشم، عقده‌ای ندارن، ولی من تقصیر رو گردن تیمسار میبینم. خب چرا؟ گفتم برای که شما وظیفتونه که به ایشون بگین که ساواک وظیفه گزارش پیشرفت‌ها رو نداره، ما وظیفه نارسایی ها و شورت کامینگ ها رو داریم. ایشون فکر میکنه که ما باید گزارش بدیم که مثلا این پیشرفت‌ها چی بوده از فلان اینها.
توی زمینهای مختلف فکر میکنه شما چیزهای منفی گزارش میدیم، ما هم منفی هستیم. گفته که چرا اینها مثل مخالفین حرف میزنن؟ اعلیحضرت گفته چرا مثل مخالفین حرف میزنن؟ گفتیم ما مسئله اینه که اعلیحضرت این رو باید بدونه که ما میدونیم که پیشرفت‌های مملکت چی است، ما شاهد هستیم فلان اینا. بعد عرض کنم دستور داده بود که گاهی که بعضی از ماها رو ببرن سیاحت پیشرفت‌ها رو نگاه ببینیم فلان از حرفا. ما همه این خبرها رو خبر داریم چی هست. مسئله اون نیست. ما اینو باید دیگه میگفتش که این گزارش‌های نوبه‌ای رو که شما تهیه می‌کنید اینا، شما بیاین اول پیشرفت‌ها رو بنویسین، بعد زیرش نواقص رو بنویسین. حالا یک چیز فکاهی شده بود که ما مثلا موقع گزارش می‌بینیم وزارت آموزش پرورش بپرسیم در فاصله فلان چند تا معلم استخدام شده، چند تا تخت سیاه خریدن، چند تا پاچه خریدن فلان اینا، که گزارش بذاریم که مثبت و چیزا بند ضمن حقوق معلمی کمه فلان از این حرفا، که بعد دیگه یواش چیز شد و که دیگه اصلا گزارش‌های اونطوری منسوخ شد. جناب آقای حسن علی منصور وزیر بازرگانی و دبیرکل شورای عالی اقتصاد منصور موقعی که تو کابینه دکتر اقبال وزیر بازرگانی بود، کمبود گوشت پیدا شده بود. از سبک هم خواست بودم مطالعه بکنه اینا که مشکل این که الان کمبود پیدا شده است و اینا چیه. من رئیس بخش سیاسی بودم و یه بخش اجتماعی و بخش اقتصادی داشتیم. رئیس بخش اقتصادی باعث این گزارش تهیه کرد. یه دکتر مالکی بودش که خودم اصلا تحقیقاتش هم در رشته اقتصاد بود اینا. اون نمیدونست. من گفتم آقا ما خانواده‌مون به حال حشمدار و فلان اینا بودیم توی محلمون. من اطلاع دارم بذاریم من این گزارش رو براتون تهیه کنم. من گزارش تهیه کردم که مشکل چیه. مشکل این است که عرض کنم حقوق چوپان یه موقع بوده سالی 100 تومن، حالا شده ماهی 1000 تومن، نمیدونم چی، مراتع رو ممنوع کردیم، فران کردیم. بعدم دولت هی می‌خواست کنترل قیمت بکنه فلان اینا. خب برای همدارا دیگه نمی‌کنن این کارا رو. شما برای این کارا باید تشویق بکنیم، مثلا وام بدیم برای پرواربندی. وارد داستان حالا این گزارش فرستادن دکتر اقبال داد به منصور. من با منصور اینطوری آشنا شدم. بعدش هم خب تو موقع که تو دفتر اقتصادی فلان بودی که 2 ماه تماس تا گذشت، عرض کنم که شد که منصور اومد اون کانون مترقی رو تشکیل داد، سراغ منو گرفت و فلان اینا، که آدمایی رو که می‌خواست بیاره اینا با من مشورت می‌کرد و فلان اینا. بعدم بحث بود که نخست وزیر بشه و مطرح بود و فلان اینا، که نخست وزیر بشه. منم باشه تماس گرفتم و دعواش داشتم. موقعی هم که می‌خواست کابینه رو مثلا معرفی کنه، قرار بود من ملاقاتش کنم، که به من پیغام داد شما رو بعداً خبر می‌کنم. فرداش و پس فرداش پاک روان به من گفتش که شما آقای منصور رو می‌شناسین؟ گفتم بله. گفت که شما خواسته شما بریم ببینیش. از کجا میشناسیم؟ گفتم از چیزای همون موقعی که وزیر بازرگانی بوده میشناختم و فلان اینا. و فرداش رفتم پلو منصور. خمینی توی تهران تبعید بود دیگه، توی جا از اشارت آباد بردن چه دیگه. منصور گفتش که میخوام که آزاد کنید اینا. گفتم آقای نخست وزیر شما شروع کار چرا کارهای امنیتی و چیزا میخواین دخالت کنین؟ این آدم دیوانه است، این کار دستتون میده فلان اینا. گفت من قول دادم. گفتم قول به کی دادین؟ گفت آقای صدر بود، پسر صدرالاشراف که شده بود وزیر کشورش، که این میگه که این آدمی است که میشه باش کنار اومد و فلان. گفتم بنده هیچ باور نمیکنم. این آخوندها مثال طالقانی رو برش دادم. گفتم اینا همش از کنم که سن سازی از صحبت اینا نمی کنن. خیلی مفصل صحبت کردیم اینا و گفتش که پاکروان میگه که خیلی ایده خوبیه. گفتم تمثال پاکروان آدم ساده لوحی آقای نخست وزیر، تو این چیزها باشون چیز نکنیم. من پاکروان میگه ولی گود ایده، عقیده خیلی خوبیه. گفتم به هر حال بعد صحبت‌های دیگر رو کردیم و اینا. چند وقتی گذشت، آقای هویدار شد و وزیر عرض کنم که دارایی
چند نفر رو که فکر بدنام منچی اصلا کنار گذاشته بود و اینا شروع کردن علیه هویدا تحریک کردن و شبنامه می‌نوشتند و منصور به من گفتش که آره برای آقای هویدا چیزی پیش اومده، من میشه خواهش کنم شما ببینید که اینا کی هستن چی هستن فلان اینا. من رفتم تحقیق کردم، آدماشو شناسایی کردم، بعد بردم دادم به منصور و منصور اینو خوند و تلفن زد به هویدا زد که آقای هویدا شما اگه حرکت کنیم بیاین نخست وزیری همدیگه رو ببینیم اینا، منو نفرستاد پلو هویدا که اینا محبت به من اینا. بعد اومد و منو به هویدا معرفی کرد. هویدا معرفی کرد و گفتش فلانی عرض کنم راجع به این مسئله شما مطالعه کرده، نه من جلسه دارم میرم، شما در اتاق بغل همدیگه رو ملاقات کنین صحبت کنین. و من گفتم که چه کار میخوایم کنیم، اگه قرار باشه که میخوایم تعقیب بکنیم باید شما با پاکروان صحبت کنین، واسه از طریق اداری با پاکروان صحبت کنین. من به خود خصوصی آقای نخست وزیر از من خواسته من تحقیق کردم این اطلاع میدم، واسه اگه باید از مسیر اداری باشه تعقیب نه. گفت من مطالعه میکنم و بعد بهتون میگم. چند روز گذشت خبر شدیم که اینها رو که من دارم هویدا اظهار کرده و گفته که ما میدونیم شما این کارا رو میکنیم، نمیخوایم که شما رو تعقیب بکنیم، شما رو برمیگردونم به خدمت، مشاغلی اساسی به شما نمیدم ولی حقوق و مزایاتون حفظ بشه ولی دنبال این کارا دیگه نگردین. من که این خبر شدم به منصور گفتم هویدا این کار یعنی چی؟ تا یه آدمایی که این چیز کردن به یک کیفیت تنبیه بشن کوتاه اومدن یعنی چی؟ که گفت دیگه ایشون این تصمیم گرفته در اینا. این اولین ملاقاتمون همون جلسه من و هویدا همدیگه رو به اصطلاح درک کردیم. بعدش عرض کنم که من یک دو بار باش تلفنی صحبت کردم، یک بار دیگه باز نخست وزیری صحبت کردم و تا همینطور مسائل میذاشت تا اینکه معینیان وزیر اطلاعات عرض کنم که مریض شده و رفته بود کنار. منصور از من خواهش کرد که من لیستی یا افرادی رو برای وزارت اطلاعات باش پیشنهاد بکنم. من چند تا اسم برده بودم پالش باش صحبت میکردم، گفتش که نه این به این دلیل به این دلیل اینا شاید چیز نیست و اینا، این تو خود روزنامه ها بیاد ممکنه چیز بشه نیست و اینا. گفتش که من اگر یکی رو داشتم که میذاشتم وزیر دارایی، هویدا بهترین آدم برای وزارت اطلاعاته فلان. گفتم خب هویدا رو بذارین وزیر اطلاعات، آقای فرهنگ مهر رو بذارین اونجا که زردشتی نمیتونه وزیر شه بذارین کفیل. گفت نه کفیل که موقت چیز نیست و اینا و که این کار درست نیست. هویدا به خاطر اینکه تو شرکت نفتم مجله کاوش فلان اینا میکرد با تعدادی از این نویسنده ها و ابراهیمی گلستان مونستان با همه اینا ارتباط داشته که یه چیز اینطوری داشت. هویدا از لحاظ مطبوعاتی داشت. خب تو جریان تشکیل حزب یعنی همون کانون مترقی خب حال ارتباطات اینا، این تشخیص منصور بود که هویدا برای وزارت اطلاعات کاندید خوبی است. هوشنگ نهاوندی که وزیر آبادانی مسکن شده بود میخواست که من برم معاون پارلمانی وزارت آبادانی مسکن بشم. حالا عرض کنم که همه کارها رو شده بود و با آقای منصور نخست وزیرم صحبت کرده و اونم قبول کرده بود اینا. رفتم پل فردوس و گفتش که با مقدم صحبت میکردیم که به شما یه پروموشنی بدیم و ایشون گفته که شما میخوایم برین. برای چی میخوایم برین اینا؟ گفتم که بله من میخواستم برم، چون همون موقع که 20 نفر افسر بازنشسته رو آورده بودن داشتن آموزش میدادن که بیان وارد ساواک بشن اینا. گفتم من اومدم به این دستگاه به عنوان که یک سازمانی که جوان هست میتونم اگه فعالیت بکنیم به هر حال پیشرفت بکنیم. حالا ببینیم شما یه دارین که ارتش یا بازنشسته یا شاغل میاریم، امیدی به این که در آینده اگه تلاش بکنیم درجات بالایی برسیم نیست. حالا اینا بنابراین اجازه بدید که من برم اینا. گفت نه شما که الان در یه موقعیتی هستین که دارین شغل یک سرتیپ، شما اگر توی ارتش بودین سروان بودین، الان اینا برای چی میخواین برین؟ و خلاصه اصرار کردم گفتم شما باید اجازه بدین به کسانی که میخوان برن و پلانو گفت نه نمیشه. گفتم خب البته شما نذارید خب نمیشه. اون منتفی شد.
در این فاصله که منصور نخست وزیر بود من میدیدمش، اینا پاکروان موافقت کرده بود، یه حکمی به من داده بود به عنوان معاون سازمان رهبری جوانان، یک سازمانی بود برای رهبری جوانان، منو معاون اون سازمان گذاشته بود و بعد عرض کردم که من فقط همون ساعت غیر اداری از راه میرفتم، اونجا باشگاهی داشتن فلان میرفتم، از بعد یه قسمت اینطوری به حال اون داده بود. یه هفته نکشید منصور رو ترور کردن. من خودم رسوندم به بیمارستان پارس. بلافاصله هم اعلیحضرت هویدا رو کرده بود مسئول دولت. خب من 6 روزی که هویدا اونجا بود، من هویدا رو میدیدم هر روز تقریبا اونجا. و گفتش که خب اینایی که به حال این کار کردن کی هستن، چی هستن؟ گفتم که اینا هیئت مؤتلفه اسلامی هستن، دنباله فدایان اسلام هستند و اینا. تا اینکه روز 6 بهمن بود که منصور فوت شد و بعد اعلیحضرت یک پیام رادیویی فرستادن. منصور چه کرده بود؟ غیر از اینکه در اجرای هدفهای انقلاب 6 بهمن با پاکی و صمیمیت روزی 20 ساعت کار میکرد. اعلیحضرت هویدا رو احضار کردن به کاخ. من رفته بودم به نخست وزیری، منتظر بودم که هویدا از شرفیابی برگرده. خیلی طول نکشید، نمیدونم نیم ساعت، 1 ساعت طول کشید. اینا از شرفیابی برگشت و به من گفتش که بله اعلیحضرت منو مسئول تشکیل کابینه کردن. گفتم من نخست وزیر بشم فلان اینا. من به عرضشون رسوندم که قربون فکر نمی‌فرمایید از من اصلح آدمی هستم، از من صلاحیتشون بیشتر است که چیز بشه. اعلیحضرت گفتم مثل کی؟ گفتم مثلا عبدالله انتظام. گفتش که نه. اعلیحضرت فرمودن نه، نخست وزیر خود شما. این چیزی بود که اون شب که هویدا برگشت راجع به این چیز به من گفت. البته من 2 روز بعدش پاکروان رو تو وزارت اطلاعات دیدم، گفتش که بله اعلیحضرت به من گفتن که بعضی‌ها فکر میکنن من هویدا رو گذاشتم که این چون منصور دوست بوده یا یه چیز محلله که مثلا چیز کنه، ولی نه، من اینو گذاشتم واقعا بهش این مدتی که باش کار کردم تو کار اوپک، برای اینکه خب هویدا وزیر دارایی که شده بود تو کار اوپک دستش بود فلان اینها، که دیدم که آدم چیزیست و آدم برجسته است و فلان اینها، و برای این من انتخاب کردم. من مسئله محللی در کار نیست. بعدش هم دیگه حوادثی که پیش اومد در اون دوره مسئله قتل منصور، اعلیحضرت دیگه فکر کردن که پاکروان باید عوض شد، جاش اونجا نیست و نصیر اومد جاش. اگر در اونجا امکانات لازم رو در اختیارتون نگذاشتند، می توانید به سوریه بروید. نامه را تمام می‌کنم با تأکید بر پیشنهادمان مبنی بر اقدام برای گرفتن گروگان و آزادی عده‌ای زندانی، مثلا جزنی، کامرانی، بجنوردی و بسیار کسان دیگر و ما که خود بهتر می‌دانی. ما عراق را واقعا دوست داریم و برادران عراقی درود می‌فرستیم. مسعود بطحایی.